امام فخر رازی رحمت الله علیه داستانی رو نقل میکنن از انوشیروان که روزی برای شکار رفتند و از همراهان خودشون جدا شدند و تشنه شدند. رفتند به باغی رسیدند، داخل باغ که شدن کودکی در اونجا بود. از کودک طلب انار کرد. این کودک یه اناری از درخت کند، داد بهش، آبش را گرفت و آب خیلی فراوانی این انار داشت و شیرین خورد، لذت برد. در دلش آمد که عجب باغیه با عجب انارهایی، اینو از این صاحب باغ بگیرم. دوباره یک انار ازش خواست. این دفعه انار رو که بهش داد، انار خشک و بی آب و بدمزه. گفت که چرا اینطوری شد؟ کودک بهش جواب داد شاید پادشاه مملکت تصمیم به ظلم گرفته و به خاطر شوم بودن ظلم انار اینطوری شده. میگه در جا انوشیروان توبه کرده از این تصمیم خودش، از این ظلمی که میخواست در حق صاحب این باغ بکنه. دوباره طلب انار کرد. گفت حالا یه انار دیگه به من بده. یه انار دیگه بهش داد، از انار اولی آبش بیشتر و شیرین‌تر. گفت چرا اینطوری شد؟ میگه کودک بهش گفت شاید پادشاه مملکت تصمیم به توبه گرفته است و میخواهد توبه بکنه. این شومی ظلم هست که نگاه بکنید که تا چه حد تأثیر خودش رو بر چه چیزهایی میگذاره. لذا ما مواظب باشیم که اگر هر گونه مسندی داریم، اگر هر گونه قدرتی داریم، هر گونه جایگاهی داریم، از ظلم پرهیز بکنیم. پادشاهی که طرح ظلم افکند، پای دیوار ملک خیش بکند. ای زبر دست زیر دست آزار، گرم تا کی بماند این بازار. به چه کار آیت جهانداری، مردنت به که مردم آزاری. تحمل کن ای ناتوان از قوی، که روزی تواناتر از وی شوی. لب خشک مظلوم را گو بخند، که دندان ظالم بخواهند کند. این فکر نکنین که به هر حال ما امروز ظلم میکنیم و میتونیم پیروز باشیم، میتونیم موفق باشیم. و مطمئن باشید که هر کسو که الله ذوالجلال میخواهد از بین ببرد، دست اونو چه کار میکند؟ در ظلم فرو میکند. وقتی که کسی ظلم کرد بدوند که اون دیگه به هر حال قبر خودشو کنده و فاتحه خودش هم خوانده است.